آزادی، عدالت، دموکراسی، برابری، جامعه مدنی، پاسخها در کدام دالان و نزد چه کسی است؟ کی من؟ کی این؟ سلام، من کامبیز حسینی هستم. این دهمین قسمت از سری جدید پارازیت، برنامه‌ای که برای شماست، شما که حوصله اخبار رو ندارید و همه خبرها برای شما خبر بده. امشب در پارازیت احمدی نژاد شرایط می‌گذارد. مذاکره پایان مرداد، نیمه ماه مبارک رمضان به بعد. این جریمه ایست برای اینکه به نظرم یه مقدار ادب بشن. هواپیما دیسکو می شود. خاک آبا کلیمان بیده کرام تنادمونم. سریال دانشمند هسته ای ادامه پیدا می کند. امید دیدار در خاک وطن. عمامه کروبی حق مسلم ما می شود. عمامه کروبی حق مسلم ما. مهاجرانی تکلیف سبز و غیر سبز را برای همیشه مشخص می کند. مانان یستانی برای شما، بله شما، کلاه از سر بر می دارد. خوبها، بدها و زشتها معرفی می شوند. نظرات شما مطرح می شود. از ناگفته ها شفاف سازی می شود. و از همه مهمتر، در 30 دقیقه آینده پارازیت بنیان قدرت را قلقلک می دارد. این پارازیت است، برنامه ای از طرف جاسوسان فریب خورده محارب دشمن ملت ایران، یعنی همون بیگانگان. علی مطهری گفت نیازی نیست مجلس بعد از 3 روز بگوید اشتباه کردم، ولی نگفت مجلس آیه مطهری بعد از چند روز بگه اشتباه کردم. اون وقت نیاز هست؟ اصلا روزشو ولش کن. مگه کلا لزومی داره که مجلس ایران وقتی اشتباه میکنه به کسی هم بگه که من اشتباه کردم؟ تا حالا گفته تو تاریخ مگه؟ یا اصلا میخوای مجلس هیچ وقت نگه اشتباه کردم، به جاش بگه؟ میر حسین موسوی گفت به زندان انداختن فرزندان انقلاب وقیحانه است، ولی نگفت فرزندان کدوم انقلاب؟ آقای موسوی، این انقلاب یا اون انقلاب؟ فرزندان اون انقلاب که از اول همون انقلاب تقریبا همه رفتن زندان، تا همین پارسال قبل از انتخابات هیچ کی صداش در نیامد، تا تو انتخابات تقلب شد، زندان رفتن فرزندان انقلاب بد شد، بقیهانه شد. نماینده ولی فقیه در دانشگاه یزد گفت به دلیل اینکه پوست آرنج شبیه پوست بیزه است، نباید آستین کوتاه پوشید. خبر واقعیه واقعا، یعنی همچین حرفی زده یارو، ولی نگفت یعنی اگه آستین کوتاه بپوشیم همه به آرنج آدم ها نگاه میکنن یا چی؟ یعنی خب حالا با این همه شباهت نمیشه آستین کوتاه پوشید بعد یه دونه از این شورت های ماماندوز نخی هم مثلا دستمون کنیم که مثلا چیز بشه و اینا؟ آرنج که احتمالا زلزله نداره داره؟ فرمانده نیروی دریایی سپاه گفت به بازرسی کشتی ها در خلیج فارس واکنش خاص نشان میدهیم، ولی نگفت این واکنش خاصشون چجوریه. یعنی تا حالا که واکنششون عام بوده به ملوانای دشمن کتشلوار حاکوپیان و صنایع دستی میدادن، نکنه حالا که خاص شده مثلا چی میدن؟ دکترای افتخاری ادبیات دانشگاه تهران میدن خونه و ماشین و اینا. خاتمی گفت فضا را باز کنن تا دلها نزدیک بشود، ولی نگفت آخه قربون اون دل نزدیکت، وقتی دلها نزدیک بشه که گشت ارشاد آدمو میگیره، قبض مینویسه، ماشین آدمو میاره پارکینگ، باید بری به خلافی خودت و جد و آبادت اعتراف کنی که اصلا من نوکرتم، بذار همون دلامون دور بمونه، بذار همون دور بمونه بهتره. دوره جناب عالی فضا باز بود، ما دلامون نزدیک شد، هنوز جاش درد میکنه به خدا. مهاجرانی گفت افرادی که با جمهوری اسلامی مخالف هستند نمیتوانند مدعی جنبش سبز باشند، ولی نگفت پس کی میتونه مدعی جنبش سبز باشه؟ آقای مهاجرانی، کسایی که چند سال اصلا ایران نیستن ولی دم انتخابات کنترل از راه دور میشن مشاور یکی از کاندیداها، بعد میرن اتاق فکر میزنن برای ملت نسخه میپیچن، تهش هم میگن کسی که مخالف جمهوری اسلامیه نمیتونه مدعی جنبش سبز باشه.
متکی گفت حذف تیم‌های آمریکا و انگلیس و فرانسه از جام جهانی به خاطر حمایت اونها از تحریم ایران بود، ولی نگفت یعنی برزیل که همینجوری داره 6 تا 6 تا همه رو میزنه، پس نگو به خاطر مخالفتش با تحریم ایران بوده. اصلا چه کاری آقا جون؟ تیم‌ها از این به بعد ما پیشنهاد می‌کنیم به جای اینکه برن 4 سال تمرین کنن، پدر خودشون در بیارن، مربی استخدام کنن و اینا برای جام جهانی، رئیس جمهورشون برن بقیه رو تحریک کنن برای مخالفت با تحریم ایران، اصلا مربی و فلان اینا دیگه نمی‌خواد از این به بعد. هاشمی رفسنجانی گفت شب هفته تیر برایم به درازای شب عاشقان بی دل بود، ولی نگفت که تو بیا که از اول شب در صبح باز باشد. کروبی گفت زمان شاه یک شبان بیمخ بود، این حاکمیت صدها شبان بیمخ تربیت کرده، ولی نگفت این حاکمیت فقط پارسال تا حالا شبان بیمخ تربیت کرده، یا اون وقتایی هم که خود جناب عالی جزء حاکمیت بودی بازم شبان بیمخ تربیت میشد. اینو نگو ها، اینو نگو، باعث تفرقه میشه. راست میگی، ببخشید. حواسم نبود، ببخشید. حجت الاسلام حسینی دولت آبادی نماینده مجلس گفت برای مقابله با تحریم ها 3 روز روزه بگیریم. یعنی اگر 3 روز روزه بگیریم ماشینمون بی بنزین راه میره. خب اگه اینجوری روزه که خوبه، بریم سینه بزنیم، زنجیر بزنیم، ضمن اورانیوم هم غنی کنیم که هم تحریم بشیم هم با تحریم ها قشنگ حسابی مقابله بشه، هم خیلی هم ثواب داره. ببینم شما که کار بلدی قربان، یه راه شرعی به ما یاد بده، جدی یاد بده، شاید بتونیم این رأیمونو بریم پس بگیریم از این آقایون. چند روز روزه داره این کار؟ مشایی گفت کسی که ریاضیات را درک نکند بهشت را نخواهد دید، ولی نگفت اونایی که رفتند و مردند و خدا بیامرزه و اینا ریاضیشون خوب نبود، یا ما نفهمیدیم که ریاضیشون خوب بود یا نه، تکلیفشون چی میشه؟ مثلا بابا بزرگ من فوت کرد بنده خدا، ریاضیش زیاد خوب نبود ولی آدم خوبی بود. چه جای دور چرا بریم؟ مثلا آیت الله خمینی نمره ریاضیشون چند بود؟ ما هیچ وقت نفهمیدیم. من نفهمیدم، شما فهمیدید، من نفهمیدم، ولی فهمیدیم که حساب کتابایی که با مردم داشتن همشین پرداخت نشد، آب مجانی، برق مجانی، اتوبوس و این حرفا. و اینکه آقای مشایی اگه اینجوریه هیچ وقت فکر کردین که چرا تو حوزه علمی ریاضی درس نمیدن و بهترین ریاضیدانهای دنیا روسی بودن و کمونیست و کافر و بی خدا و خاک بر سر و بدبخت و ته جهنم و این حرفا؟ در هفته‌ای که گذشت شکر خدا به کروبی در دانشگاه شریف هم حمله شد و به این ترتیب در کل کشور تعداد جاهایی که تا حالا به کروبی حمله نشده به 3 جا رسید. عفو بین الملل راجب خطر اعدام زینب جلالیان فعال سیاسی کرد و سنگسار سکینه محمدی آشتیانی هشدار داد و چون هشدارهای این نهاد بین المللی همیشه خیلی جدی گرفته می شود، خطر اعدام و سنگسار این دو نفر بیشتر شد. حمید رضا جلایی پور باز تأکید کرد که چیزی به نام جنبش زنان در ایران وجود ندارد و ما باز ابروهایمان رفت بالا. دو نفر از متهمان پرونده کهریزک به اعدام محکوم شدند، ولی سعید مرتضوی راست راست دارد برای خودش قدم میزند، چون اصلا متهم نیست، بلکه متهم کسی است که در کهریزک حرف او را گوش کرد و کاری را که او گفته بود انجام داد. خانه‌های گروهی از بهائیان در روستایی در مازندران تخریب شد و ما از این اتفاق تکراری که روزی 100 دفعه می‌افتد اصلاً تعجب نکردیم، ولی تأسف خوردیم. حاج شهرام امیری باز یک ویدئوی دیگر داد بیرون و گفت از دست مأموران CIA فرار کرده است و پارازیت که از داستان‌های تخیلی خوشش می‌آید و قسمت بعدی این سریال را هم حتماً تماشا می‌کند، با ارسال نامه‌ای به بنیاد فارابی خواستار تولید قسمت بعدی این سریال با کیفیت فیلم‌های هالیوودی شد. شرکت توتال صادرات بنزین به ایران را متوقف کرد و پارازیت منتظر میماند تا در برنامه پسفردا شب شبکه اول آقای احمدی نژاد دلایل نابودی و سقوط این شرکت را برایمان بگوید.
تالار مولوی مسا...